وقتی جشن به اوج میرسه، حقیقت‌های دفن شده برملا میشن و هر اعترافی یک سرنوشت رو زیر و رو میکنه. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به قسمت 22 سریال شهر دور خوش اومدی. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. مینه میگه برای عروسیتونم اومده بودم. الان یه سکه گرفتم که بهتون تبریک بگم. وقتی من منتظر بودم که باهات سر میز بشینم، تو توی چشمام نگاه کردی و آلیا رو سر اون میز نشوندی. الان کسی که باید کنارت میایستاد و تبریکا رو قبول میکرد من میبودم. با زنی که به زور ازدواج کردی، ادای خانواده خوشبخت رو در میاری. خواستم ببینم وجدانت اجازه میده که به من بگی از اینجا برو؟ جهان بهش میگه از اینجا برو و دیگه هم به این عمارت نیا. همه میان توی اتاق دنیز و وقتی که میخوان عکس بگیرن، صداقت میگه ما خانوادگی میخوایم عکس بگیریم. موقعی هم که فکریه میاد عکس بگیره، از جاش بلند میشه و میره و وقتی آلیا و جهان و دنیز میخوان عکس بگیرن، فکریه میگه نگاه کنید چقدر به هم میان، یکم پیش هم دیگه نزدیکتر بشینی. مینه میره پیش دکترش رو ازش میخواد که تا زمانی که فرصت سقط جنین دارن چیزی از حاملگیش به جهان نگه که بعد از گذشت اون زمان مینه عنوان کنه. وقتی جهان و آلیا فقط توی اتاق دنیز میمونن، دنیز از جهان میپرسه تو مامانم رو دوست داری؟ آلیا و جهان یکم خجالت میکشن و جهان میگه من همتون رو دوست دارم. همه خانوادم رو دوست دارم. دنیز از جهان میخواد که پانسمانش رو عوض کنه و مامانش نبینه چون که دیگه مرد شده. اور به خونه مینه پناه آورده و مینه داره پانسمانش میکنه و اور ازش میخواد که یه کاری بکنه که بتونه از مرز خارج بشه و اگر این کارو بکنه رازی که جهان داره رو بهش میگه. صبح شاهین به ناره زنگ میزنه و میگه اون مرتیکه رو به درک واصل میکنم، دیگه صبرم تموم شده. وقتی فیدان متوجه میشه به صداقت زنگ میزنه و صداقت هم عصبانی میره توی اتاق نارو و گوشیشو میگیره و پرت میکنه و میشکونه و جر و بحث بالا میگیره. این وسط جهان بیشتر از همه ناراحت میشه و آلیا بهش میگه کاش میتونستم یه کاری برات بکنم. جهان میگه یه بار یه سوپ خوشمزه‌ای برای جهان درست کرده بودی. اگر از اون درست کردی برام کنار بذار. آلیا میگه تو کار درستی انجام میدی. جهان در جواب میگه آدم وقتی که میخواد جایی رو مدیریت کنه مجبور میشه که ظالمم باشه. ارول به جهان زنگ میزنه و میگه ماشین او رو پیدا کردیم ولی نتونستیم خودش رو پیدا کنیم. آدمای دمیر هم به دمیر خبر میدن که ماشین اور توی یکی از زمینهای گلینکایا پیدا شده. بعدم یکی دیگه از آدماش براش خبر میاره که فکریه مادر آلیا توی یکی از کاباره ها کار میکرده. آلیا و جهان و آدماشون رفتن به روستا که کادوهای زیادی که برای دنیز آورده بودن و بین بچه‌های اهالی روستا پخش کنن. یکی از اهالی روستا میاد و میگه میخواستم در مورد مادر خانم خان بپرسم. گویا چیزه؟ کایا و آلیا رو میبره توی ماشین و آدما رو پراکنده میکنن. جهان میگه چیه؟ یه مش میزنه تو صورت اون مرد و اسلحه میکشه رو سرش رو میگه میکشمت. مادر بقیه به تو چه؟ برو به مادر خودت رسیدگی کن. مظفر و بقیه جهانو میگیرن و میبرن و دمیرم از دور وایساده و نگاه میکنه. وقتی میرسن خونه میبینن که خبرها به صداقت رسیده و صداقتم عصبانی و میگه اون زن باید از اینجا بره. تو خودت کافی نبودی؟ مادرت هم اومده اینجا. تو آلبروها رو رسوا کردی. آلیا وقتی میره توی اتاق مادرش میبینه که حالت تهوع داره و و پاکیزه دارن بهش رسیدگی میکنن. فکریه رو میخوابونن و یکم بهش دارو میدن و صداقت با عصبانیت میاد داخل و وقتی این صحنه رو میبینه منصرف میشه و میره. آلیا و جهان وقتی میان بیرون، جهان میگه اگر نظر منو بخوای باید اینجا بمونه. آلیا میگه آخه چطوری بمونه؟ نمیبینی چیا داریم تجربه میکنیم؟ مامانت اجازه نمیده. جهان میگه مامانم هم حال و روزشو دید و اینطوری نمیتونه بهش بگه که برو. وقتی دنیز میاد پایین حال هواشون یکم عوض میشه و بهش قول میدن که به فستیوال بادبادک ببرنش. جهان موقع رفتن یه گوشی میده به نارو و میگه میدونم که هر طور شده یه راهی پیدا میکنی و به شاهین زنگ میزنی ولی این کارو نکن. باهاش صحبت نکن تا وقتی که طلاق نگرفتی. بعدم که جهان میره دفتر کارش، ازکان رو صدا کرده که بهش بگه هر طور شده باید از ناره طلاق بگیری. ازکان مخالفت میکنه و جهان در گوشش میگه ازکان هنوز خیلی جوونی. تو این سن هوس کفن نکن. ازکان تو راه برگشت به اجمل زنگ میزنه که ازش کمک بگیره که نذارن از ناره طلاق بگیره.
جهان به ارول میگه میخوام راجع به فکری گوردل تحقیق کنین. هر جزئیاتی راجع بهش هست میخوام بدونم. اجمل اوزکانو فرستاده سمت دمیر که اون بهش کمک کنه. زرین وقتی این صحنه رو میبینه به شاهین زنگ میزنه که بهش خبر بده، ولی دمیر گوشی رو ازش میگیره و میگه زرین حالش خوبه. راستش اوزکان اینجاست. مرده نمیخواد طلاق بگیره. جونش هم براش عزیزه. از بابات خواهش کرده، منم میخوام کمکش کنم. شاهین وقتی اینو میشنوه تصمیم میگیره به سمت خونه دمیر بره. زرین به ناره زنگ میزنه و جریان رو تعریف میکنه و ازش میخواد که جلوی شاهین رو بگیره. ناره میخواد از خونه بره بیرون که صداقت جلوشو میگیره و به آدماش میگه بندازینش توی اتاق و درم قفل کنین. ناره وقتی میبینه به جهان دسترسی نداره به کایا زنگ میزنه و اونم میگه داداش لب مرزه. کایا وقتی جریانو میشنوه با قدیر میرن به سمت خونه دمیر. شاهین و کایا و قدیر با همدیگه میرسن و کایا جلوی شاهین رو میگیره و دمیرم اسکان رو میفرسته که بره. توی درگیریشون این وسط زرین داد میزنه که از اینجا برین. کایا داداشم و بردار از اینجا برو. وقتی جهان شب میاد خونه و این قضیه رو میشنوه میگه این مسئله ای نیستش که امروز و فردا حل بشه. باید آروم باشه شاهین. صداقت وقتی میاد و جریان رو بهش نمیگن گیر میده به این که مادر آلیا باید از اینجا بره. ارول به جهان زنگ میزنه و میگه فکریه توی آنکارا توی کاباره کار میکرده. 9 سالم به جرم قتل زندانی بوده. وقتی آلیا با دنیز سرگرم میشه جهان میره میبینه که فکریه توی بالکنه و با مقدمه چینی و رودرباستی ازش سوال میپرسه که انگار شما یه مردی و کشتین و زندان افتادین. امیر سزایی و اولو رو چرا کشتین؟ آلیا از پشت سر میشنوه و میاد به مادرش میگه تو اون مرد رو کشتی؟ وقتی که فکریه داره جریان رو برای آلیا تو اتاق تعریف میکنه جهان هم میشنوه. در واقع اون مرد کسی بوده که به آلیا دست درازی کرده بوده و فکریه هم مرد رو کشته بوده و تا زمانی که آلیا با کارولین توی ترکیه بوده صداشو در نیاورده بوده و بعد از اینکه آلیا میره خودش رو تسلیم میکنه. پولی که از کارولین گرفته بوده رو هم میده به زن و بچه اون مرد. آلیا از ناراحتی نمیدونه چیکار کنه و میره توی اتاقش کز میکنه و گریه میکنه. جهانم شروع میکنه به دلداری دادنش. صبح مینه وقتی داره میره بیرون به اور میگه تریلی توی انباره. وقتی شروع به بارگیری کنه میبرمت اونجا. سر شب راه میافتی. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک و بزن که ادامه بدیم. اور تشکر میکنه و میگه ببین نمیخوام توی کارت دخالت کنم ولی دیگه بیخیال جهان شو وگرنه خیلی پشیمون میشی. مینه میگه من جهان رو دوست دارم و برای مردی که دوستش دارم تا تهش مبارزه میکنم. میخواد برنده بشم یا نشم. آلیا میره به مادرش سر میزنه و بهش میگه من میخوام دنیز رو ببرم به جشنواره بادبادک. به اومو و پاکیزه گفتم که حواسشون به تو باشه. دمیر عصبانی زرین رو میبره به خونه‌ای که برای شیدا درست کرده بوده و بهش میگه اینجا رو ببین اینجا زندان منه. عشق تو نسبت به کایا چطوری بود؟ دقیقاً من و شیدا هم همینطوری بودیم. من بدون اون زن نمیتونستم زندگی کنم و میمردم. هنوزم همینطورم و قلبم برای اون میتپه. مگه من دوست داشتن رو بلد نیستم زرین؟ بهش حمله عصبی دست میده و میفته روی زمین. زرین اول میخواد بذاره بره ولی بعد پشیمون میشه و میاد صداش میکنه و بلندش میکنه و با خودش میبرتش به خونه. جهان و کایا و ناره با قدیر و مظفر و دنیز رفتن جشنواره بادبادک. وقتی میبینن چسب یادشون رفته ناره میگه من اینجا دوستامو دیدم و میرم ازشون میگیرم. ولی بعد شاهین رو میبینه و با همدیگه از پله‌های اسکله میرن پایین و همدیگه رو بغل میکنن و صحبت میکنن. جهان و کایا وقتی میبینن که ناره دیر کرد میرن به دنبالش. جهان از اون بالا میبینتشون و میره به ناره میگه زود باش بیا بریم. کایا هم زرین رو میبینه و یکم با هم صحبت میکنن. بادبادک دنیز رو درست کردن و به هوا کردن که یه دفعه جهان برمیگرده و میبینه که فکریه با ماشینش اومده. آلیا رو صدا میکنه و آلیا به مادرش میگه چرا با این حالت اومدی؟ جهان به آلیا میگه اگر دلش میخواد بذار پیش نوش باشه. شاید آخرین دیداراش باشه. بازم تصمیم با توه. آلیا اوکی میده و جهان به فکریه میگه میتونین اینجا باشین. فکریه هم میره با دنیز شروع میکنه به بادبادک بازی. آلیا از این مهربونی جهان متحسر میشه و جهان رو بغل میکنه. مینه او رو میبره توی انبار و کلیدو ازش میگیره. وقتی وارد انبار میشن آدمای اونجا به سمت اور هفتیر میکشن و
دمیر میاد که تحویلش بگیره و به مینه میگه فکر کردی که من توی بیمارستان آدم ندارم؟ وقتی جهان و آلیا و همه میرسن خونه، صداقت عصبانی از این که چرا فکریه رو با خودشون بردن. مگه اون نمیتونسته با نوش وقت بگذرونه؟ که همون موقع مینه به جهان زنگ میزنه و میگه دمیر او رو گرفته، برات لوکیشن میفرستم، الان چیزی نپرس. جهان با آدماش میرن به سمت لوکیشن و مینه هم از پشت دیوار داره نگاه میکنه. آدمای دمیر اسلحه کشیدن روی عبور که بفهمن چه چیزی از جهان میدونسته که بهشون نگفته. او رو تحت فشار میذارن و درست زمانی که اور میگه در مورد بوران آلبورا هستش، جهان از راه میرسه و هفتیر کشی میشه و اور فرار میکنه. جهان بهش میگه وایسا، من نمیکشمت، میذارم از مرز بری، به خدا نمیکشمت. ولی اور حرفشو باور نمیکنه و میدوه به سمت جاده. یه ماشین میاد میزنه بهش و اور جونش رو از دست میده. دمیر به جهان میگه میفهمم حالا چی مخفی کردی. جهان مینه رو مؤاخذه میکنه که تو وقتی میدونستی اور کجاست چرا به من نگفتی؟ مینه میگه تو مگه جواب میدی؟ مادرت هم سعی کرد مرده رو بکشه، اون به من پناه آورده بود. میخواست از مرز با تریلی رد بشه که راننده لوش داده بود. وقتی میرسن خونه و آلیا متوجه میشه که اور مرده متأثر میشه، ولی صداقت میگه خوب شد مرد. از یه دردسر خلاص شدیم. جهان وقتی میاد توی اتاق و آلیا رو ناراحت میبینه میگه اگر اون مرد قبول میکرد که بره به دیاربکر الان زنده بود، چون عاشق تو شد اینطوری شد. بعدش هم حادثه بود. تو این مرگ کسی مقصر نیست. فکریه میاد دم در اتاقشون و نگرانه که چی شده و آلیا وضعیتش خوبه یا نه. از آلیا و جهان تشکر میکنه که گذاشتن توی جشنواره باشه و وقتی گردنبند آلیا رو میبینه میگه این ققنوسه. کاملا برازنده توه. داخلشو باز میکنه و میگه چرا عکس شوهرتو نذاشتی؟ شما همدیگر رو دوست ندارین؟ تو این دنیا هیچی ارزشمندتر از عشق نیست. صداقت میاد میگه ازدواج اونا اجباریه. ازدواجشون واقعی نیست. چون وصیت بوران بوده پسرم با دخترت ازدواج کرده. وگرنه کی دختر تو رو میگیره؟ جهان میخواد ساکتش کنه ولی باز صداقت ادامه میده و میگه مگه جهان اینطوری نبوده؟ وگرنه پسر من عاشق زن برادرش نمیشه، مگه برازندشه؟ جهان از حرصش میگه فکریه خانمم کاملا فهمید جریان چی بوده. درسته، برازنده نیست. حالا دیگه مامان جون برو بگی بخواب. آلیا خیلی ناراحت میشه و وقتی که جهان میخواد توی اتاق بهش توضیح بده، آلیا میگه مامانت خیلی خوب توضیح داد. به نظرم وضعیتمون رو خوب خلاصه کرد. مامانم هم دیگه میدونه که حرفای گنده نزنه. فکریه وقتی میره توی اتاقش فامیلی خالص یادش میاد و اسمش رو سرچ میکنه و میفهمه که توی زندان میدیاته. به زندان زنگ میزنه و متوجه میشه که فردا روز ملاقاتشه. صبح که میشه ناره میخواد بره دادگاه. وقتی فیدان میبینه که پسرش توی فکره بهش میگه اگر بخوای به ناره نزدیک بشی این دفعه کاری که صداقت میخواست بکنه رو من میکنم و میکشمش. شاهین عصبانی میشه و سر مادرش داد و بیداد میکنه. ازگان به دمیر زنگ میزنه که من تنها دارم میرم دادگاه. یه سری آدم میخوام که کنارم باشن. فکریه زیر سرم شیمی درمانیه و آلیا بهش میگه چرا ماشینتو آوردی؟ مگه نگفتم با آدمام بیا؟ مینه تمام کمدای بیمارستان رو میگرده که ببینه اون کلید به کجا میخوره ولی چیزی پیدا نمیکنه. دمیر توی راهروی بیمارستان میبینتش و میخواد بدونه که عبور بهش چی گفته، چه رازی رو میدونسته. وقتی فکریه کارش تموم میشه از بیمارستان خارج میشه و آلیا هم سویچ رو از راننده میگیره که تعقیبش کنه. جهان خبردار میشه و به آلیا زنگ میزنه و آلیا میگه این از بیمارستان رفته، منم دنبالشم، چیزی نیست، برمیگردم. تا دم در زندان تعقیبش میکنه و اونجا منتظرش میمونه. فکریه میره ملاقات خالص. خالص اول خودشو به نشناختن میزنه و وقتی فکریه عکسشونو میذاره روی میز، خالص میگه مدت زیادی گذشته، برای چی اومدی اینجا؟ چی میخوای؟ فکریه میگه تو از طریق من فهمیدی که بوران شوهر دخترمه. در صورتی که اونو میشناختی هیچ چیزی به من نگفتی و از من اطلاعات گرفتی و بعد از اینکه من به تو گفتم که اون توی تورنتوه، اون تصادف پیش اومد و دخترم تصادف کرد و بوران مرد. خالص عصبانی میشه و شروع میکنه به داد و بیداد کردن و میگه اومدی اینجا منو تیغ بزنی؟ میخوای به هم تهمت بزنی و ازم پول بگیری؟ بلند شو از اینجا برو. دادگاه ناره و اسکان داره انجام میشه و
صداقت به عنوان شاهد میاد و میگه دختر من از اول لوس و نازنازی بوده. من با ازدواجش با دامادم موافق نبودم. ولی وقتی که دیدم ازکان مرد خوبی و دختر ما رو خیلی دوست داره، منم با ازدواجشون موافق شدم. الانم مخالف طلاقشون هستم. شما هم طلاقشون ندید. چون دخترم بعداً پشیمون میشه. دختر من لوسه و از کاه کوه میسازه. وقتی فکری از زندان میاد بیرون و آلیا رو میبینه، از شدت فشار عصبی حالش بد میشه و میفته روی زمین. دادگاه رأی رو به نفع ازکان میده و قضیه طلاق رو منتفی میکنه. وقتی که میان بیرون، نار سر مادرش داد و بیداد میکنه و بهش میگه تو از جون من چی میخوای؟ تو چطور مادری هستی؟ تو مادر من نیستی، برای چی این کارو کردی؟ ازکان و کایا هم با هم درگیر میشن و شاهین شروع میکنه به کتک زدن ازکان. همون موقع جهان از راه میرسه و شاهین اسلحه میذاره رو سر ازکان و گروگان میگیرتش. ناره وقتی که این بیچارگیش رو میبینه، اسلحه کمری یکی از سربازا رو بر میداره و تصمیم به حذف خودش میگیره و گلوله رو شلیک میکنه به شکم خودش رو از پا میفته. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. اگر شما به جای ناره بودین میجنگیدین یا کنار میکشیدین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.